اندیشکده هادسون میزبان سناتور مارکو روبیو جمهوری خواه بود. سناتور روبیو که به تازگی از کشورهای عراق، ترکیه و قطر دیدار کرده، در این نشست گفت که آمریکا باید به دنبال حفظ منافع خود و همپیمانانش در منطقه خاورمیانه باشد. وی بار دیگر در ادامه خط فکری همحزبی‌های خود از توافق اتمی جامعه جهانی با ایران منصوب برجام انتقاد کرد و آن را ناکافی دانست. سناتور روبیو یکی از داوطلبان ناکام ریاست جمهوری سال 2016 آمریکا هست. گزارش ببینیم از فرهاد پولادی که حاوی جزئیات بیشتر است. سناتور روبیو در این نشست که با حضور کارشناسان در اندیشکده هادسون در شهر واشنگتن برگزار شد، گفت که منافع بلندمدت آمریکا و همپیمانان منطقه‌اش ایجاب می‌کند که منطقه میدان فعالیت گروه‌های افراطی و ایران نشود. از دیدگاه آمریکا نباید نقاطی در جهان وجود داشته باشد که در آن گروه‌های افراطی با سربازگیری و علیه منافعمان و همپیمانانمان عملیات نظامی انجام دهند. این مسئله در صدر اولویت‌های منافع امنیت ملی ماست. بنابراین ایفای نقش در حوادث سوریه و عراق برای ما حیاتی است، زیرا عدم ثبات در منطقه منجر به ایجاد و رشد داعش شده است. ضمن اینکه در شرایط بی ثبات در منطقه ایران می تواند علیه منافع ما و همپیمانانمان موضع گیری کند. به همچنین در مورد مسئله ایجاد یک کشور کردستان در منطقه گفت که با توجه به تحولات منطقه طرح این موضوع قابل بررسی است. به طور کلی من در گذشته گفته بودم که خواهان عراقی متحد و یک پارچه هستم. این موضع گذشته من بود، اما با توجه به تحولات منطقه به نظرم باید این موضع بازنگری شود. من نمیگویم که خواهان استقلال کردستان و یا حتی اجرای سیستم فدرالی هستم، اما بعد از دیدارهایم در منطقه به نظرم که موضع ما درباره آینده عراق به بازنگری نیاز دارد. کردها بارها خواستار ایجاد کشور مستقل در منطقه شدند. در عراق بسیاری از شهروندان اقلیم خود مختار کردستان خواستار همه پرسی درباره استقلال هستند. کشورهای ایران و ترکیه با ایجاد کشور مستقل کردستان مخالفند. این سناتور جمهوری خواه که در کارزار انتخاباتیش بر مخالفت خود با توافق اتمی ایران تاکید کرده بود، بار دیگر گفت که این توافق در دراز مدت به مسئولیت تهران در برابر فشارهای بین المللی منجر می شود. توافق با ایران و توافق با کوبا عمدتاً به درد کتابخانه پرزیدنت اوباما می خورد و نمی توان به آن به عنوان یک سیاست خارجی باثبات که بتواند در بلند مدت پایدار بماند نگاه کرد. هر کس که تاریخ ایران را مطالعه کرده است می تواند بفهمد که ایرانیان بالاخره در چارچوب این توافق به خواستشان که داشتن توان اتمی و برتری نسبت به همسایگان است دست یافتند، و وقتی به توان هسته‌ای دست پیدا کنی از فشارهای بین المللی مسئول خواهی ماند. ایران پس از 2 سال مذاکره فشرده توانست به توافقی برسد که در چارچوب آن برنامه اتمی تهران در ازای لغو برخی از تحریم‌های اقتصادی بین المللی محدود می شود. فرهاد پولادی، صدای آمریکا.